السلام علیکم. ماشاءالله ماشاءالله. این چندمیه؟ ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. چند وقت یک ماهشه؟ عیب نداره، من از آن اقامه میگم اینو باید بگیرین سرشو بذارید این طرف. اشهد ان علی ولی الله حی علی الصلاة حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. بگیر حرف خانواده بودمش آقا براش از اون بگه.